ارتباط تصویری با کاوشگر وصل شد. اینجا پایگاه زمینی، ساعت 21 به وقت جهانی. ما الان داریم به صورت زنده اولین تصاویر رو از دوربین کاوشگرمون می‌بینیم. فاصله ما تا اونجا 124 سال نوری. کیفیت تصویر نویز داره، سیگنال ضعیفه، ولی خدای من به این منظره نگاه کنید. این چیزی نیست که انتظارشو داشتیم. خبری از اون سیاره آبی و آرومی که توی رندرهای گرافیکی دیده بودیم نیست. چیزی که روبروی لنز دوربین می‌بینید یه غول گازی اقیانوسیه که زیر نور اون ستاره کوتوله سرخ انگار داره میسوزه. رنگش رو می‌بینید؟ یه جور خاکستری ارغوانی. اون نور قرمز بالای تصویر اون خورشیدشونه، ولی نوری که به سیاره میتابه گرما نداره. انگار فقط داره هشدار میده. داره شروع میشه. کاوشگر زاویه ورود رو گرفت. سرعت 40,000 کیلومتر بر ساعت. تصویر داره میلرزه. این لرزش دوربین نیست، این خود جو سیاره است که داره با خشونت به کاوشگر خوش آمد میگه. سنسورهای بدنه دارن فریاد میکشن. غلظت هیدروژن 90%. تکرار میکنم 90%. ما داریم وارد یه سوپ غلیظ شیمیایی میشیم که فشارش میتونه استخون رو پودر کنه. ارتفاع داره کم میشه. داریم میریم توی دل ابرها. اینجا دیگه روز نیست و شب هم نیست. ما وارد منطقه گرگومیش شدیم. به ابرهای بیرون نگاه کنید. اینا بخار آب نیستن. اینا ابرهای سمی متان و آمونیاکن که با سرعت طوفان‌های دریایی حرکت میکنن. رنگ آسمون داره عوض میشه. از اون قرمز جیغ داره تبدیل میشه به یه بنفش تیره و سنگین. انگار یه پرده ضخیم داره کشیده میشه روی لنز دوربین. دما داره بالا میره. بدنه کاوشگر داره داغ میشه، ولی سیستم خنک کننده هنوز کار میکنه. صبر کنید. یه چیزی داره به لنز میخوره. بارون؟ توی این دما؟ نه، این بارون نیست. این قطره‌های متان مایع است. فیزیک اینجا با زمین فرق داره. اینجا گاز و مایع قاطی شدن. ما دیگه توی هوا پرواز نمی‌کنیم. ما داریم توی یه اقیانوس معلق شنا می‌کنیم. دید داره صفر میشه. تاریکی مطلق در پیشه. تصویر داره قطع و وصل میشه. ما برای چند ثانیه تلمتری رو از دست دادیم. پایگاه، صدای منو دارید؟ کاوشگر هنوز زنده است، ولی دیگه سقوط نمی‌کنه. سرعت پایین اومدنش به طرز عجیبی کم شده. انگار یه چیزی جلوی سقوطشو گرفته. به لبه های کادر دقت کنید. اون چیزی که بیرون پنجره میبینید دیگه هوا نیست. فیزیکدانهای ما بهش میگن سیال فوق بحرانی. توی این عمق و فشار گاز هیدروژن دیگه گاز نیست، ولی مایع هم نیست. یه حالت سوم ترسناکه. یه سوپ غلیظ و داغ که کاوشگر الان توش گیر افتاده. ما الان نداریم پرواز میکنیم نه شنا میکنیم. داریم غرق میشیم. صدای محیط رو میشنوید. صدای باد نیست. صدای جریان‌های سنگین این ماده است که داره بدنه تیتانیومی ربات رو فشار میده. لنز دوربین، لنز داره کثیف میشه. یه لایه روغنی و سیاه داره روش رو میپوشونه. دماسنج عدد 120 درجه رو نشون میده، ولی این ماده نمیجوشه. فشار اونقدر زیاده که اجازه نمیده بخار بشه. اینجا مثل دیگه زودپزه. نور خورشید، اون ستاره کوتوله قرمز دیگه کم کم دیده نمیشه. ما وارد منطقه تاریک شدیم. تنها نوری که میبینید نور چراغ‌های خود کاوشگره که داره توی این لجن بنفش و سیاه گم میشه. سیستم رادار داره دیوونه میشه. امواج رادار برمیگردن، ولی چیزی که نشون میدن منطقی نیست. زیر پای کاوشگر یه سطح صاف و جامد نیست. یه چیزی اون پایین داره تکون میخوره. یه سطح بی نهایت وسیع که دائم تغییر شکل میده. صبر کنید. یه جریان ناگهانی. کاوشگر داره میچرخه. سیستم تعادل از کار افتاد. ما داریم کنترل رو از دست میدیم. به تصویر نگاه کنید. ابرها دارن باز میشن، یا بهتر بگم این سیال غلیظ داره رقیق‌تر میشه. ما داریم از لایه سوپ عبور میکنیم و به لایه زیرین میرسیم. خدای من، اون پایین رو ببینید. تاریکی مطلق و امواج. ما داریم به سطح واقعی اقیانوس میرسیم، ولی این آب نیست. این یه اقیانوس سیاه از آمونیاک و آب که زیر فشار صدها اتمسفر له شده. ارتفاع موج‌ها رو ببینید. اینا موج نیستن. اینا کوه‌های متحرکن. کاوشگر داره مستقیم میره توی دل یکی از اونها. برخورد حتمیه. سیگنال هنوز هست. باور نکردنیه. کاوشگر ضربه برخورد رو تحمل کرد، ولی ما دیگه روی سطح نیستیم. تلمتری نشون میده که کاوشگرمون غرق شده. عمق فعلی 500 متر. سرعت سقوط ثابت. به صفحه نگاه کنید. اینجا هیچ نوری از ستاره مادر نفوذ نمیکنه.
فقط صدای له شدن بدنه کاوشگر میاد. فشار هیدروستاتیک بیرون، خدای من، 800 اتمسفر. این 800 برابر فشار سطح دریاهای زمینه. هر سانتیمتر از کاوشگر داره وزنی معادل یه تانک رو تحمل میکنه. ما داریم چراغ‌های پرقدرت زنون رو روشن میکنیم. 3، 2، 1، نور. اون ذرات رو میبینید؟ مثل برف دریایی دارن میبارن. اینا مواد عالی هستن. کربن، آمونیاک یخزده. ولی صبر کنید، سنسور شیمیایی داره دیوونه میشه. غلظت دیمتیل سولفید داره به طرز انفجاری بالا میره. یادتونه جیمز وب چی دیده بود؟ یه رد پای ضعیف. ولی اینجا ما داریم توی خالص‌ترین منبع این ماده شنا میکنیم. هر چیزی که این گاز رو تولید میکنه همینجاست، خیلی نزدیکه. رادار صوتی یه چیزی رو نشون میده در عمق 2000 متری. یه توده عظیم. ثابته؟ نه، داره حرکت میکنه. شاید جریان زیردریایی باشه ولی سرعتش خلاف جهت جریانه. دوربین رو زوم کنید. مرکز تصویر یه نور ضعیف سبز رنگ. این نور ما نیست، نور زیستیه. روی زمین موجودات اعماق دریا از خودشون نور تولید میکنن تا طعمه جذب کنن. اینجا هم صبر کنید، نور داره بزرگتر میشه، داره میاد بالا به سمت کاوشگر. خدای بزرگ، ابعادش رو ببینید. این یه ماهی نیست، یه صخره زنده است. سایش کل میدون دید رو گرفت. اون شاخک‌ها. جیمز دنبال حیات میگشت، ما پیداش کردیم. ولی این باکتری نیست، این یه هیولای دریاییه و به نظر میرسه متوجه نور ما شده. کاوشگر داره میچرخه. یه چیزی کاوشگر رو گرفت. بدنه داره پاره میشه. فشار داخلی داره صفر میشه. ما داریم تصویر رو از دست میدیم. اگه کسی صدای منو میشنوه پروژه رو لغو کنید. تکرار میکنم، هیچ کس نباید بیاد اینجا خونه ما نیست. اینجا شکارگاهه. قطع ارتباط در 3، 2، 1.